مخاطبین از رسانه پشت پرده ماجرای فیلم استاندار سابق یادتونه میگه که منم داشمی رو های گلزار جابجا کرد. مخاطبین از رسانه پشت پرده سلام، بنده امین فردین خوشحالم که به همراه تیمم بار دیگه فرصتی شد که یک ویدیو جدید رو بسازیم و برای شما پخش بکنیم. این بار در خصوص پیشنهادات جنسی و پیشنهادات غیر اخلاقی در صنعت پر رونق سینمای ایران که ما بارها صحبت کردیم. انقدر دامنه و فضای این موضوع بازه از هر طرف، وقتی نور میتابیم به صنعت سینما ایران چیزی جز شفافیت اتفاقات رو، استعدادها و شکوفایی استعداداشون نمیبینیم. امروز میخوایم راجع به سلبریتی ها صحبت بکنیم. سلبریتی هایی که برای گرفتن نقش دست به هر کاری میزنن. نمیدونم، خونه تهیه کننده میرن، خونه کارگردان میرن، مهمونی میرن که بتونن یه نقشی بگیرن توی فیلم ها و سریال ها بازی بکنن و دیده بشن و خلاصه خودشون رو میکنن برای اینکه بخوان نقش بگیرن. بعد رحمم نمیکنن، فیلم عروسیشون رو پخش میکنن، فیلم سوپرشون رو پخش میکنن، فیلم لختیشون رو پخش میکنن، فیلم پارتیشون رو پخش میکنن، ازدواج سوری میکنن، عکس با فلان شخص میگم ما با این ازدواج کردیم و بیشتر توسط فن پیجاشون این عکس و فیلم ها رو منتشر میکنن به خاطر اینکه فالوور بگیرن و دیده بشن. یعنی همش توی دیده شدن خلاصه میشه. بعد یه دم میگن نه شما درست بکن، اسناد مدارک رو بکن که طبق چه سند و مدارکی که میگی که بازیگرا خودشون رو پاره میکنن برای اینکه بخوان فالوور بگیرن. دوستان عزیز، الان یه فیلم براتون پخش میکنم که خود بازیگرها راجع به همکاران خودشون صحبت میکنن و میگن که میان عکسای خصوصیشون رو پخش میکنن، سوری ازدواج میکنن برای گرفتن فالوور. اینو من نمیگم، همکارای خود همین بازیگرا دارن میگن. بشنوید این صحبت‌ها رو تا شروع بکنیم این سیستم عجیب و غریب سلبریتی ها رو. ولی دیدیم که بعضن یه حاشیه اتفاق میشه، یه فالوورای یارو زیاد میشن، اما دیدیم تأثیری داره گرفتن 100% داریم میبینیم یه ازدواج سوری اتفاق میفته، یه دفعه فالوورای یارو به میلیون نفر میرسه. به نظرم که تأثیری داره که این کارا رو میکنن. بله، گوش دادید چی گفتن؟ عکسای سوریشون رو پخش میکنن برای اینکه بخوان فالوور بگیرن. و کلا این سلبریتی ها و سلبریتی ها، یعنی شما میتونید در همه ایام ها، یعنی ایام های سیاسی، ایام های اقتصادی، ایام های عید و کلا ایام های بیکاری بخرینشون و برای شما همه کاری راحت در میارن. و اصطلاحا به این افراد میگن سلبریتی های اجاره‌ای که براتون کارهای سیاسی میکنن، کارهای فرهنگی میکنن، کارهای هنری میکنن، کارهای تفریحی میکنن، باهاتون ویلا شمال میان، کردان میان و خلاصه در میارن براتون اون چیزی که شما دوست دارید رو. البته همشون نه، 90% این سلبریتی هایی که ما داریم در حال حاضر میبینیم و گل کردن توی صنعت سینمای ایران. و دیروز پریروز من یه ویدیو از چند تا از این سلبریتی ها پخش کردم. طرف حرف زدن عادی بلد نیست، یعنی بلد نیست 4 کلمه حرف بزنه، فین میکنه، مثل آدمای معتاده و اصلا معلومه از پای بساط بلند شده، پای منقل بلند شده. حرف زدن نرمال که بهش میگن فن بیان بلد نیست، بعد برای ما شده بازیگر و سوپر استار. کلا اصلا این شکلی هم شاید خیلی قیافه خودم با تصویرم متفاوته، کلا اون شکلی نیست که مردم مثلا همه بشناسن. بیشتر آرایشگرا و اینا که خیلی مثلا دقت میکنن و اینا میشناسن. من وقتی این صحبت ها رو میشنوم میگه خب اینا بر اساس چه ملاک و معیاری وارد صنعت سینما ایران شدن؟ دیگه خودتون دستتون میاد. و میخوایم شروع بکنیم. مثلا از آقای امیر جدیدی این چهره که ایشون سلبریتی هستن و یه پرانتز اینجا باز بکنم. سلبریتی ها راجع به موضوعات مختلف وقتی موج جامعه به اون سمت حرکت میکنه شروع میکنن توییت زدن، استوری گذاشتن، پست گذاشتن، ویدیو منتشر کردن، به خاطر اینکه خودشون رو مردمی نشون بدن و همدرد مردم نشون بدن. حالا توی این ویدیو به شما نشون میدم که آیا همدرد مردمن یا همدرد یه سری کارهای دیگه. آقای امیر جدیدی یه دونه توییت منتشر کرده بودن و گفته بودن که رفتم من بقالی کره بخرم و دیدم یه بنده خدا 17 تا کره خریده و من بهش گفتم یه کره به من بده، نداد. و خلاصه ما مردمی که خودمون به خودمون رحم نمی‌کنیم انتظار داریم که مثلا بقیه و دولت و مثلا افراد مسئول به ما رحم بکنن. من خدمت آقای امیر جدیدی عرض بکنم که دم اون کسی که 17 تا کره خرید و شما سلبریتی رو آدم حساب نکرد و گفت آقا من 17 تا کره خریدم گرم.
این نکته اول. نکته دوم دیگه دوران این نوع توییت های ژانر بالیوودی گذشته که مثلا شما خودتون رو با این داستان های مسخره خرید کره بخوای سر مردم کلاه بذاری. شما اولا دفعه دیگه اگه خواستی بری سوپرمارکت خواهشاً مدیریت بکن، یه چند تا جنس خواستی بخری بعد برو بقالی، فقط به خاطر کره بلند نشو برو بقالی. این نکته اول. نکته دوم این که شما یه 4-5 تا دیگه بقالی سر میزدی، ناامید نمیشدی، بعد میومدی توییت میکردی با این ژانر نمیدونم حس همدردی و ژست همدردی با مردم و به جای اینکه شما به اصل موضوع بپردازی به حاشیه میپردازی. اصل موضوع اون 17 تا کره نیست، اصل موضوع اون گرونیه است که مردم رو مجبور میکنه برن کره بخرن و اون تصمیم گیری رو کی انجام داده؟ اون کسی که توی قوه مجریه است و کار اجرایی داره میکنه، همون آقای روحانی که آقای امیر جدیدی شما خودتون ازشون حمایت کردید در انتخابات سال 96 و یقه جر دادید امثال شما سلبریتی ها و سلبریتی ها و گفتید تا 1400 با روحانی و ما فراموش نمی‌کنیم. امثال شما و باران کسری ها که ویدیوهاتون انقدر پخش شده. من یه بار دیگه ببینیم این ویدیو رو. من در دولت قبلش ممنوع الکار شدم چون نقد کرده بودم. حرفهای ما رو شنیدید و با امیدی که امثال من به تدبیر شما داریم مطمئنیم در 4 سال آینده به بقیه خواستهامون میرسیم. کسانی هستن که من جدا از دلایل شخصیم به دلیل رأی اونها به شما رأی میدم. دلم میخواد اونها رو اسم ببرم. بهاره هدایت و امثال اون که 7 سال از بهترین سالهای جوونیشون رو به جرم سوالی که سوال همه ما بود در زندان گذروندن. به احترام سید محمد خاتمی که شرفش و اعتبارش دیگه فقط سرمایه خودش نیست، سرمایه ما، سرمایه اصلاحات، سرمایه تغییر برای ایران و پشتوانه آینده ماست. بله شما سلبریتی ها یقه‌های خودتون رو جردید به خاطر اینکه قبلا خوب بهتون پرداخت شده بود و به خاطر همین شما میگید که آره نمیدونم چرا یکی میره 17 تا کره میگیره به ما رحم نمیکنه. بله به خاطر اینکه شما به مردم اگه رحم کردید، پول گرفتید و سوار یک جریان سیاسی شدید، بعدش مگه اومدید معذرت خواهی بکنید؟ بعدش اومدید بگید عذرخواهی میکنم اشتباه کردم، یک هدایت نادرست مردمو کردم؟ نه، به یه ورتونم نبوده. بعد شما اگه دلسوز مردمید و ژست همدردی با مردمو میگیرید و میگید نمیدونم چرا ما خودمون به خودمون رحم نمی‌کنیم. شماها بیا توییت بزنید راجع به گرونی بنزین، طلا، سکه، اصلا اینا رو ولش کن. بیاد راجع به حالا مثلا ممکنه فردا بهتون انگ سیاسی بزنن میگن آقا چرا راجع به موضوعات صحبت می‌کنید؟ راجع به مالیات خودتون چرا نمیاد صحبت بکنید؟ اینکه مالیات نمیدید، درآمدهای نجومی دارید ولی مالیات پرداخت نمی‌کنید، چرا نمیاد صحبت بکنید؟ داستان از اینه که شما هر جایی که به نفعتون باشه میاد صحبت میکنید. حالا جالبه این بازیگرا یاد گرفتن قانون رو هم دور میزنن. مثلا آقای مهران مدیری گفته شده برای تبلیغ فروشگاه رفاه 30 میلیارد تومان پول گرفته، اما به خاطر اینکه مالیات یقش رو بگیره اعلام کرده 5 میلیارد گرفتن. شما مخلصین؟ بفرمایید. خیر مقدم عرض میکنم خدمت جناب آقای مدیری. دنبال این بودیم که سفیر برند رفاه شخصی باشه که ارمغان شادی رو برای مردم عزیز کشور ما به همراه داشته باشه. از این نظر خوشایند برای خود من، چون من هیچ وقت در بحث تبلیغات و اینها نبودم، شرکت نکردم. این هم به دلیل مسئولیت اجتماعی که به عهده من واگذار شد و من خیلی استقبال میکنم از این موضوع. انگیزه مشترک داریم، مجموعه فروشگاه رفاه و جناب مدیری، و اون هم حال خوب مردم هست و فکر خلاقانه و خوبی که مدیران محترم رفاه داشتن در این زمینه. یا مثلا خانم شقایق دهقان برای تبلیغ کاله 2 میلیارد گرفته، گفته زیر 500 میلیون پول گرفته. باورت میشه نفهمید ما دوتا خواهریم؟ بس که هیچی شبیه هم نیست. معلومه من دومی ندارم. یا نوید محمدزاده گفته من برای تبلیغ سنیش 2 میلیارد گرفتم و گفته شده 15 میلیارد گرفته.
و هیچ کس هم نمیاد کنترل بکنه آقا اینا چه پولایی گرفتن نگرفتن. بعد فردا ما مثلا بیام تو رسانه بگیم خب ماشاءالله گردنگیرشون ضعیفه که میگن نه کجا ما اینقدر پول گرفتیم، ما 2 میلیارد گرفتیم، تو کل رسانه‌ها اعلام کردیم. یا سیروان خسروی گفته شده که بیش از 12 میلیارد تومان پول گرفته ولی اعلام کرده 5 میلیارد گرفتم. امین حیایی گفته من 800 میلیون تومان برای تبلیغ سس بیژن گرفتم. بیژن خونت که بیفته دیگه خودت نیست. اگه 800 میلیون میگیم ما سوسی بزنیم تو ایران مثلا سس پشت پرده با 800 میلیون به کار برای ما در بیار و تبلیغ بکن، در صورتی که گفته شده شما 10 میلیارد تومان پول گرفته های امین حیایی. خب های امیر جدیدی این اطلاعات من بهت دادم، شما بخوای راجع به کره توییت بزنید کره رو ول کن یا راجع به این مالیات این افراد صحبت بکن. یا این جالبه نوید محمدزاده گفته شده که 7 میلیارد و 200 میلیون تومان پول گرفته که بازی نکنه. یعنی چی؟ معمولا پول میگیرن که بازی بکنن، اما تهیه کننده آخرین سریالی که نوید محمدزاده داخلش بازی کرده به نوید محمدزاده گفتن من 600 میلیون تومان بهت میدم بشین تو خونه تو هیچ فیلمی بازی نکن که تو طول یک سالی که هست همه تشنه دیدنت باشن و بیان این آخرین سریال رو ببینن که شما بازی کردی. و اون 7 میلیارد و 200 میلیون حالا من نمیدونم مالیاتشو میدن یا نمیدن، اینم در نوع خودش جالبه در خصوص سلبریتی ها و سلبریتی های کرایه‌ای که اظهار نظرهای شتاب زده هم زیاد دارن این سلبریتی ها. یعنی عدم سواد سیاسی، سواد اقتصادی یعنی موج میزنه در این سلبریتی ها. نمونهش یکی از این سلبریتی هایی که به جای اینکه بگه فعالین مدنی گفت فعالین معدنی، چون دید یه موجی فالوور میخوره اونم گفت فعالین معدنی. قبلا پخش کردم یه بار دیگه ببینید. دوست دارم بیشتر تو غم و اندوه و ناراحتی و همون جوری که میبینیم یه سری از فعالین سیاسیمون توی زندانن، فعالین مدنیمون توی زندانن، کسایی که دارن سعی میکنن به محیط زیستمون کمک کنن توی زندانن. و یه بازیگر دیگه این که فیلم داده بود بیرون این خانم، حالا همشون هم بازیگرای درجه 2 اینا هستن تو همین تلویزیون معروف شدن ولی حالا با دوستشون کاری نداریم. نه حالا این حرف رو داشته میگه متاسفانه فعالین معدنی ما در زندانن. فعالین معدنی؟ واقعا فعالین معدنی؟ خانم بازیگر فعالین معدنی، من از شما میپرسم فعالین معدنی یعنی شما اول برید فعالین معدنی با فعالین غیر معدنی یعنی فعالین مدنی رو تشخیص بدید چیه، نگید بهش معدنی بعد بیایید بعد ببین تمام اطلاعاتی که میدن غلطه به مخاطب. یعنی از ابتدای ویدیو تا انتهاش همش از همین جنس فعالین معدنیه. خب منتها این معدنیه دیگه کاملا عیانه، ما میخندیم بهش، بقیه‌اشو یه عده نمیفهمن و نمیخندن بهش، تحت تاثیر قرار میگیرن تو فضای مجازی. توجه نکنیم که این بازیگر اون نماینده مجلس این سیاسی یه خبری منتشر کرد درست میگه دیگه، نه حتما یه علامت تعجب بذارید، یه علامت سوال علامت تعجب بپرسید آیا این درست میگه یا نه. حالا ریشه خبر میگه آقا از کی شما شنیدی که 6 ماه حکم گرفته؟ یک خبرگزاری رسمی که خبر ازش خونده میشه و خبر آنلاینه و اون منتشر کرده تو کانال خودش تو صفحات مجازی و الان زیر بار هم نمیره. خب واقعا من نمیدونم مثلا امنیت روانی مردم چنده اگه کسی غذای آلوده غذای فاسد بده دست مردم همه میگن آقا برخورد کنید باهاش. یه کسی خبر دروغ میده دست مردم چرا کسی باهاش برخورد نمیکنه؟ چرا کسی خواستار برخورد باهاش نمیشه؟ و این نوع اظهار نظر کردن ها بیسوادی مطلقشون رو نشون میده. افرادی که شتاب زده عمل میکنن و فکر میکنن که حالا مثلا اظهار نظر رو بکنن مردم میگن واو اینا چقدر مردمی هن، اینا چقدر به فکر ما مردمن. به خاطر اینکه یه سری از این افراد به صورت آکادمیک سلبریتی نشدن، رفتن مثلا توی مهمونی شرکت کردن، یه تهیه کننده دیده، یه کارگردان دیده و برده خونه و بعدش هم بهشون فیلم و سریال دادن، بعد معروف شدن، بعد از اونم شدن سلبریتی و شروع کردن راجع به موضوعات مختلف صحبت کردن. هیچ کدوم یا بهتر بگم 80-90% بازیگرایی که الان اینجوری معروف شدن خاک تئاتر رو نخوردن، اونا خاک خونه تهیه کننده رو خوردن و حسابی تهیه کننده براشون کار رو درآورده و الان حسابی معروف شدن و کلا همه جا سرک میکشن و اظهار نظر میکنن، نقش مجری میگیرن، نقش
وکیل رو میگیرن، نقش روانپزشک رو میگیرن و راجع به همه موضوعات اظهار نظر میکنن و توییت میذارن و نمیدونم پست میذارن و استوری میذارن برای خوب بگم ما هم هستیم. و قبلا هم گفته بودم دیگه، عکسای مثلا لختی و لو رفته‌شون هم خودشون توسط فن پیجاشون افشا میکنن. بعد اگه یکی بیاد این قضیه رو از زاویه دیگه ای افشا بکنه و آبروشون رو برای این قضایا سیاسی میگن دخالت کردن تو زندگی ما، نمیدونم حریم خصوصی ما رو شکوندن، نمیدونم امین فردین اومده وارد از این حریم خصوصی ما شده، انگار مثلا من رفتم میکروفون کار گذاشتم تو موبایل طرف، انگار مثلا موبایل طرف هک کردم، عکس تو یه جایی برای یکی فرستادی که به دست ما رسیده دیگه. نمونهش این بازیگر تو رو خدا نگاه بکنید به این عکسایی که از خودش پخش کرده. اینجا فکر کنم قولنج مثلا میخواسته بشکنه. این عکسایی که پخش کردن خودشون دارن پخش میکنن و قدیما به این عکس‌ها میگفتن عکسای شخصی. مثلا تا 15 سال پیش 20 سال پیش این عکس‌ها پخش میشد، هم دختر هم پسر سکته میکردن. الان برای چوسی کار و کلاس کار و گرفتن فالوور اینا رو دارن پخش میکنن. بعد ما بخوایم راجع به این افراد صحبت بکنیم، راجع به این عکس‌ها صحبت بکنیم، میگن حریم خصوصیه. اگر شما این عکسو پخش بکنید نظر ندی اوکیه، ولی اگه بخوای نظر بدی و افشا بکنی ما رو میشه حریم خصوصی. اسکل گیر آوردن. چی بگم؟ در هر صورت مرسی که تا این لحظه با ما همراه بودید. اگر دوست داشتید کانال یوتیوبی برنامه پشت پرده دکمه قرمز رنگ این پایین هست نوشته سابسکرایب بکنید که بتونید ویدیوهای ما رو به لحظه ببینید و آرشیو ویدیوهای قبلی من ببینید. برامون کامنت بذارید، لایک بکنید. حتما ویدیو رو هم توی حالا اگر اینستاگرام دارید، اگر تلگرام دارید، اگر گروه واتساپی دارید، گروه تلگرامی دارید به اشتراک بذارید که بقیه دوستان هم ببینن. مرسی که تا این لحظه با رسانه پشت پرده ما همراه بودید. ممنون از شما.